دوستا و قومای گل سلام. یک 2 روز پیش ما یک ویدیو پابلش کرده بودم در یوتیوب و همینطور در فیسبوک. یک روز بعد چی در یوتیوب کست در زیر ازو یک قوما کامنت کرده. تایتل ازو ویدیو ما بود برداشتی شخصی از ما از واقع معراج کست. یک مذهبی ویدیو بود لیکن تاپیکش مذهبی بود، با برداشت ذاتی از ما بود، علمی ویدیو کست نبود. در زیر ازو قوما کامنت کرده. ما کامنت از نارول میخوانم. مگسر دمزی ایرا یک اندیویژوال یعنی یک شخص یا جوان بگیم یا کانشیس مایند بگیم، امو آدم چی رنگه بفهمه که آدم درای حق استم و خدای ما و رب ما از ما راضی است. اینجا مطلب اینا دو سوال کرده که مطلب ما چطور بفهمی که ما درای حق استه و چطور که پروردگار از ما راضی است. خب این سوالم که سوال مذهبی است، ما مجبورم جوابم که مذهبی بدم، لیکن ما باز میگم که بیشک مطلب جواب که دینی است، لیکن ای صرف ما میخوایم اینجا پرسپکتیو از خود پیش کنم. خب مطلب صرف ذاتی برداشت از ماست. معلم دین نیستم و ای که تبلیغ دینی نیست. یک گپ و دویم گپ یار گپی که من اینجا میزنم ساینسی نیست، علمی هم نیست. این صرف یک ذاتی برداشت از ماست. وجهش که ما مطلب میخوایم ذاتی برداشت از خود بدوم واسه خاطر ازی است که مو تمامی مخابره که اکثر حاضره اکثر قوما مذهبی است و بچه که است که پیدا میشه اونا د مذهبی ماحول که است پیدا میشه، لیکن بدقسمتی است علم دینی که آتدم شو بسیار سطحی است، بسیار شلو است و او عمقی علمی که تو ضرورت داره، عمقی علم دینی رو درو کپش میتونم، او عمقی که تو ضرورت داره که تو رو تفکر کنی، تو تعقل کنی که مطلب تو بیتنی از خود یک ذاتی اپینین یک ذاتی چیز جور کنی، تو را یاد دادن نمیشه. بچه اکویپ نی قد و قز نالجی که اونا بیتنه یک کنفیوژنی یک سوالایی که دور جدید از ماسته چیز کنه. خب دیگه نال ما میخوایم جواب از نار بیدم، لیکن ما نمیخوایم دایرکت جواب بیدم، یعنی دایرکت مطلب اینی سوال است ما میخوایم اینی جواب بدیم، نه دیگه. بس اگر ما اوتر کنیم بس اون موقع میشه نه که مثلا تو سوال یک جواب خود دادی، لیکن تو نار تولز ندادی، تو نار اوزار ندادی که زیر زو خودون چی رای خواست کنه. پس در جایزی که ما صرف دایرکت جواب بدم، ما یک سی ما یک چند اوزار دادیست چون میدم که او برداشت از ما دیگه، او اوزارای ذاتی از ماست که مطلب ما استفاده منم برای ازی که رای مطلب برای خود کنوینس کنم، مطلب خود ما ریکنسایل منم یک ابزرویشنی که ما دارم، یک نالجی که ما داره به شکل من شورت کمینگ است. قدو چیزایی که مطلب مذهبی هسته، قدو چیزایی که دینی هسته. خب باز ما دینی آدم و قزنی، ما مذهبی آدم و قزنی هستم، من معلم دین هستم، لیکن چرا اکثر قوما مذهبی ماحول زندگی نه. پس برای از نه بهتر است که یک صحیح گایدنس باشه، یک صحیح تولز باشه که اونا اکویپشن تا که زیر زو خودون چرا خواست کن. پس این گواهی که ما میزنم مقصد از منی است که شما این گواهی از من قبول کن، نه گواهی از من قبول نکن. دعوت از منی است که گواهی از من قبول نکن، بلکه ایر تر توخ کنین که یار اینی آدم اینی گپ زده، ما مون بلیزی تحقیق کن، ما بلیزی ریسرچ کنم، یعنی یک استیپینگ استون است. ما بلیزی پای خشته، ما نکست قدم خودم بال کنم تا که ما خودم کجای برسم. خب ما میخوایم شما قد سه مختلف تولز چیزا کنم، مطلبی چرکی ویدیو محدودیت ویدیو دیگه نه، مگر ویدیو دور دراز جور کنم بس برای دوستا بورینگ میشه دیگه، سخت میشه تاخیر گوش کنید در دور. پس ما خود محدود نم در سه. اول چیز که ما میخوایم چیز بگم، اول ما میخوایم کانسپتی خناس که اول بیرم که ما بین ازو که خناس در ترمینولوژی قرآن که هم جن منی ازو خناس میتونشون هم انس یعنی انسان ها که بس در دور از ما یک چیزی دیگه هم که ماده او تکنولوژی ماده، یعنی سوشل میدیا ماده، تیک توک ماده، الگوریتم ها از نام که یک نوع خناس یک تایپ دیگه هم که منیزی شامل شده. پس انسان شما مفهمین نو تکنولوژی رو شما اینترودیوس هستین. جن یک کانسپت است منی قرآن، اور مو پرسانیفیکیشن میگه، یعنی جایز که اور ما تولز میگم. بس او چیره او پرسانیفیکیشن چیز است، بس اور که ما برای شما استو کم میگم، لیکن در نظر ما برای زی مؤلیده ویدیو جور کنی بهتر است. خب یعنی دنوان ازی که مطلب ما این برداشت ما از کجا آورد، ما برای زی آیات های قرآن کوشن، لیکن اون نکست ویدیو باشه چرا که اگر ما من ازی کنی موست تاپیک برو بدم شی ویدیو که است کافی لینک بشه. و یک چیز دیگه که ما میخوایم کنم پرسانیفیکیشن چیز است،
او کست پیامبر است. خدا کست پیامبرار قصهش کست من قرآن که موگه او اصل میخوای پرسانیفیکیشنی یا مطلب تجسم سازی از او کیس استادیز است. اینال مثلا تو که میخوای منی مدیکال اسکول بری، خب یا مطلب تو میخوای منی نرسینگ اسکول که تو موری، خب تو دوباره ناجوریا میخوانی. خب مثلا خود خبر دیگر ناجوری دیل انواع و اقسام ناجوریای دیل دیگه، دیل یک تایپ ناجوری ندارن، انواع و اقسامی ناجوریا دارن. حالا گرده است، انواع و اقسام ناجوریای گرده است. خب بزیال تو لنگز است، انواع و اقسام ناجوریای لنگز است. بس تو میده است، انواع و اقسام ناجوریای لنگز است، میده است. برین است، انواع و اقسامی ام فیزیکلی میشه، مطلب دمیج شونه، هرت شونه، میتونه کانسر باشه، میتونه تراما باشه ها، یا میتونه نفسیاتی سایکولوژیکلی مثلا کسی یک بلوک ایشوز باشه. خب هر رنگ مثلا کسی که باشه، بس تو خود نمیتونی تو هر تو دوباره ناجور چرا تو که مور خود پیش است تو دمانی یک لایف تایم شاید تو هزاران ناجور برابر شنی. بس موضوع خاطر رو چیکار نه که یک کیس استادیز میگیره، یک ناجور رو میگیرم که یار این میکستنه فول تیپیکال سیمپتومز میزی ناجوری داره، تیپیکال علامات چه داره، ایج چی است، تمام چیز است. امی کسی که مناسب ناجور است که امیر مو کیس استادیز جور کنی. خب کور مو بیتن د ترویزی مو ناجوری یاد بدی، بس مو بگی خب این ناجوری تو چطور دیاگنوز منی، تو چطور تشخیص میدی. خب باز این ناجوری تو چطور منیج منی، تو چطور کسته علاج منی سیمپتومز شی. خب از بعد تو کسته تو چطور پیشنت تو چطور تیچینگ میدی، خانوادهش چطور تیچینگ میدی، چی چیزا یاد میدی که ناجوری رو پیلاو شروع کنه یا مزید دوباره کسته زیالا ناجوری نه. خب تو مطلبی یک مثال که تو میگیری، یک ناجور تو د عنوان مثال که تو میگیری، مثالی یک از ناجوری که تو میگیری، خالو ناجور خو شخص کسته او ناجوری نیه نه، لیکن او درسته که او ناجوری رو داره. اینجا بکسته منی قرآن کسته قصای پیامبران که میره، این مقصد این نیست که یاره برداشت از میه، این نیست که تو یک تاریخی شخصیت میخوای یک استوریش تور بگه که تو بور بگی یار این آدم کسته د کدام دور بود. خب اون چی کسته مثلا کسته آیا می کار واقعی شده، واقعی چیزش این هم نیست. اصل پیغام نیست که تو آدم رو بور پیدا کنی، د فلانی تاریخ پیدا کنی، د فلانی چیز که پیدا کنی و بگی یار می آدم حقیقی طور پر اگزیست میکنه یا نمیکنه. این اهم نیه. اصل پیغام از اهم است که میگه یار این شخص خو این یک کاراکتر است، این کاراکتر میخواد که است شما رو بگه که یار اگر بلیست تو این سیچویشن مات، تو این سیچویشن تو چطور رنگ ناجوری تو چطور دیاگنوز منی، تو چطور سیمپتومز یعنی علامات تو چطور که است منیج منی. خب یا تو چرکست اور چطور علاج منی، خود تو سیچویشن که بلیست تو زمینی خود چطور برو بدرمی. تو مطلب یا هر پیغمبر که پروردگار منی قرآن آورده، اونا کسته یک خاص علامات، یک خاص ناجوریای خاص علامات که اون مگه تو خیلی پیغمبرا اینی چیزا بوده قچ کسته اینی چیزار کسته و فیس کده زمینی زی کسته برو بدرش، یعنی او کسته برای گایدنسی از موسته. خب باز امیتر کسته جنم کسته یک پرسانیفیکیشنی، یک جین کسته در نظر از ما مطلب یا بعض از ما کسته لیترال مینینگ یکو ارگانیزم سر میکنه یار مطلب یک کسته ذاتش جوش. خب اگر قرآن مطابق قرآن دیگه مگر از او ایسی آتش پیداشتی که دود نداره دیگه. حالا اگر تو فرض مثال رو بگیری خود تو ما میگه انفرارید دیگه، بس اگر تو میگه انفرارید که تو قچیم انفرارید دود نداره نه، بس قچیم که معلوم نمیشه لیکن گرمایش داره. خب بس خود ساده دیگه تو یار ترمال ایمیجینگ والا کامera داشته باشه تو باید بینگرنی دیگه. اگر او مطلب خب مو میگه نه که شیطان مور بازی ده، خب باید خود مو باشه که مور بازی بیده نه. خب یه گورنگ چیزا داشته باشه قد برند خیلی چیز داشته باشه نه. حالا منی قرآن است که حضرت موسی علیه السلام را ما کوت کردم منی پیشنه ویدیو که مثلا یا نکردم کوت نکردم شاید ما کسته مطلب منی قرآن کسته شما قصه حضرت موسی اگر بشنوین حضرت موسی کسته مگه اماد دمنی شار کسته پیش از اینکه بغیر از اینکه مردمایش خبر شنه یعنی بی خبری ولا منی شار مای تو اون که مطلب دو نفر منی خود جنگ منه، یک دنیش کسته شیعه حضرت موسی است یعنی دوستدار حضرت موسی است یعنی از قومش است، دیگهش کسته مطلب دشمن چه است دوفش است که یعنی د دیگه زبانو مصری است. بس دوست حضرت موسی از حضرت موسی کسته مدد میخواد که موسی کسته مدد کو حضرت موسی هم که مور قارم یک دنه مشت که میزنه و مشت زو فیتل دیگه او کسته و مصری کسته ممره
باز حضرت موسی هم میگه او پروردگاری که غلطی شد یک که کار شیطان بود، شیطان که مرا میخواست که بگه، یعنی پیغمبر در او که چیزا میگه. خوالی از دل ازی که شما که چیز میگیرین از دل ازی ماید که مطلب حضرت موسی که جذباتی بوده، نه کمپلسیو، یعنی مطلب امپلسیو بوده، نه دیگه مطلب این چیزی که تو سوچ نمونی، غور نمونی، فکر نمونی، یک دفعه که چیز میگنی گاد جذباتی میشه. اوی یه مثلا تو ای گازره مور تو نه یک د نازرق پدې گو جنگ نازرم یار بیار مر مدد کو دیگه تو نه سوچ نه گب می غلطی اس کی نیه قصه نیه چیز است کا تو مون قد مش دی گودن غرزه چ پکې کوش خو انزی علینه او مشه امپلسیویتی، نه مثلا که استعال خطوخ پیغمبری بس به خاطر حضرت موسی جذباتی بوده و جلدی سوخته میشده و علاوه از او که مثلا ما تابخ توپ کردم یک چیز دیگه هم که میخوایم شما رو بگم، لیکن خیر موگی باز در طرف از قصه ما دیگه مثلا که ما دنوان یک مثال دارم. حضرت موسی دیگه که زبان استتر داشت، نه خودش خبر حضرت موسی کی گب میزده گب شی زبان بن شده بس کی ور خطا کی موشه کرد خودش خبر نه کی استتر داره ور خطا کی موشه یکرتا بن میشه یکرتا زبان بن میشه. بس امروز خاطر حضرت موسی کی خدا گفت تو که برو در پیش فرعون که بس او چیکار نمیگه تو از خدا میگه تو که هارون رو برار از مر که قد از ما که یک جایی کنو که بوره دینوانی سپوک پرسن از ما که گب دی چرک زبان خود که استتر میکنه. خب دیگه علی در نظر شما امی ما مطلب خالی بلی دو کوالیتی مزیدم که ما شما علی شما مر بگین حضرت موسی پیغمبر بوده، خب مطلب لیدر قوم خوب بوده، یعنی یک قوم خور که از منی غلامی که نجات میده. ما نمیگم تاریخی حوالهش، مطلب ما نمیگم که تاریخی طور پر صحیح غلطه، یه غلطه دیسکشن است. فی الحال ما میخوایم دینی والا سوچ کنیم، فی الحال ما میخوایم صرف قرآنی والا که سوچ کنیم. خب مقصد از این چیز است، مقصد این است تو کو حضرت موسی نه صرف که قوم خور از منی غلامی که برو بدرنه او از منی زون نجات میده مبره منی چیزه که از منی مصر برو بدرنه منی صحرای سینا مبره. خب المانی صحرای سینا که قوم خور مبره بزی قوم شخو تقسیم و تفرقه بده دیگه، اونا غلام منده ده سالها که غلام منده ده. بس او قومی که غلام منده بوده مطلب من قرآن میر شمار دارو مگه مقصد چی مگه تو کو حضرت موسی امپلسیو بوده، مطلب جذباتی بوده، جلدی قارش ماده، جلدی سوختم شده، ولی جذبات قابو نمیتونسته، جلدی از اپا برو بدر مشده. زبان چه مستتر بوده سی گبزدم، لیکن باوجود از که صلاحیت لیدرشپ داشتم قوم خور که از منی غلامی برو بدرنه از پیش دشمنان نجات برو بدرنه تمنی چیزی که ال قومش که د آزادی مایه ال دیگه چالش برای حضرت موسی چرا قوم که غلام منده ده اونا ایس سونزی که برو بدرم شه اونا که از منی غلامی از کم که مطلب نفسش که راحت میشه طبال الناس خودم ملک تشکیل ندادن، طبال نه قوم نشته، طبال نه قبایل هستن گا واپس طرفم زکونا ده تای غلامی که مور. یعنی شما خود چهار که حضرت موسی کی مقابله کوی بله توری سینا که مورا که مثلا که برای 40 روز الان که پس پشت خو هارون بران خشته واپس کی مای تو نه که واپس اونا که اونجا یک دنه گور یک گوساله تلایر جور کرده واپس عبادت تار برای زو که شروع کرده. مطلب مقصدی استوری قصه که چیز است، مقصدش است که اینا واپس طرفم زکونا ده تای مورا اما غلامانه ذهنیت چی که اونا را و خوش مای که واپس طرف کونا ده تاور. این مقصد قرآن این چیز است، مقصد است که یار اگر تو زبان تو صاف نبود تو مطلب صحیح گپ زده نداشتی، نه مطلب منی از مو خالی لیدرشپ مزی الان که تو کټه اوریټر باشی یا کټه مقرر باشی، یعنی تو زبان تو فول صاف پرفیکت گو زبان گپ دی منیش که فول استاندارد کتابی که زبان داشته باشی، زبان تو فول روانی داشته باشه و تو هم که فول دلیر آدم باشی و تو خوب زی گپ زده بدن، خوب گریت اوریتر باشی دیگه، خوب صحیح مقرر باشی، خوب جذباتی که مردم رو فول د جذبه بایدی فور چیزا باز تو که صلاحیت لیدرشپ میدی. از منی از مخمی تصور است نه پس منی قرآن میگه نه لازمی نیست تو میتونی زبان لکنت داشته باشی که ور خطاش نی چیزاش نی او درم نیست که تو فول دانا باشی، دانای کل باشی باز تو که لیدر جوشنی. چرا این مطلب این سیش که نال معموم این سر که منی قرآن اشته نشته گفته نشته، لیکن این سر که میشه بایبل است، ایسه انجیل است. خالی مگه حضرت موسی که وقتی که قوم خور منی سینا مبره منی صحرای سینا مبره ده اونج که قومایش که بدنیتی شروع میشه اینا منی دیگه جنگ میکنه، کلو جنگ میکنه، کلو فساد میکنه. منی مطلب اول که زیر دیستی
غلام بده دیگه، اون خود زور سرش کار بکنه منده مشتن ایچ دار تایم نداشتن از او برو بدرمشه که ایس سونس کی از زیر دست نه برو بدرمشه از دیگه بلی سر نه ظلم چیزی نیست اونا د جان خمی چسبه قبیله قبایل شروع میشه قریه از ما تو قریه از ما موکست از موز مریاباد موز ناصر آباد یم موز مومن آباد دیگهش میگه تو موز دوم سگوین دیگهش میگه موکست از ازارا تاون دیگهش میگه موکست از نو ایریا که شما جوشتن جاکارتای شما موز نوآبادی موز اجیابادی موز نچاری اینم زیاده کسته نه موز فلانی قریه بابی من خان بود ما میر بودم مو بچه سرداری اینم زیاده قصه کسته شروع میشه منی قوم مثلا کسته سر کلیک دیگه کسته حضرت موسی فول بیزار میشه بازی میگه خو موی قوم خورش طور مینیج کنی این خو مطابق قرآن نگفتن لیکن مطابق بایبل کسته او از ایلدرز قوم خور جمعونه کلانای قوم خور کسته جمعونه 73 دنه در نظر از ما کسته یا 72 نه است مطلب از 70 دنه کسته زیاد ماده زین نمونده مطلب ایلدرز قوم خور کسته جمعونه اونارم گیار شمو کسته مر من هلپ کین که مای قوم خور کسته مینیج کنم منی منیجمنت قوم خور ذمہ داریای خودتور کس تقسیم من ایلدرز کسته مگیار شمو مر هلپ کین مر مدد کین که ما اینی قومی شخشولی که مطلب زیر غلامی کم نفس شي کم راحت شدن در سر روی یک دیگه میزنه امیر ما مینیج کن امینا کس خب دیگه نال مثلا تو درو نشوم د یار تو لازمی نیست تو فول بهترین منیجر باشی تا باز تو خوب لیدر باشی نه تو درو مگیار تو میتونی استاتر کنی زبان تو صاف نه باشه لیکن بازم تو میتونی جذباتی باشی بعض اوقات از اپا برو بدشن بازم تو میتونی خوب لیدر باشی اگر تو میتونی مثلا منیجمنت قوم تو ورده قوم تو بازم د سر دی تو نمیتونی سیا بازم تو میتونی سی لیدر باشی تو درو قرآن کسته تو تاپیک تو درو میگم ما تو درو میخوایم خالی بگم تو باید امو تات پروسس کسته با که بفهمی بس تو برای تو فهمی زی کسته آسان میشه و دیگه ما متبلی استوری حضرت موسی کلو درو چیزن مثلا قوم زینا کسته درو کسته کم که منی سرای سینا میگشتن بس غذای کورنه کسته داچ ما میگم مو مریزی صحرا کسته من و سلوا کسته د کار داره یعنی مطلب چیکار نه مطلب تو درو قوم پروردگار درو تو میگم تو یه قوم کی برو بدرشدن شر آزادی ملاوشتن د جایزی کی اونا قبایل خور متحد کنه قوم جوړ کنن بورن یک نو شهر جوړ کنن برای خود یک زندگی جوړ کنن یک ملک جوړ کنن وطن جوړ کنن چیزا جوړ کنن اینا دغه واپس طرف چکن طرف شکم پرستی مرا اول خو منی قبایل منی خمیز ندن منی خودون خود جنگ فساد نه منی چیزی خمونه باز واپس طرف کونه رسم رواجای کست مرا واپس طرف کونه د تای خموره باز یا که مطلب نه شکم پرستین مور مثلا متنگ ما دې زیره اگرنګ خوراکا بریز مو کست نو خوراکا بر منی صحرا کست حضرت موسی مشه دعا مشه که منو سلوا کست شمو مطلب قوم شکم پرست قوم دیگه مطلب تو قدزی کست چیکار نه خال حضرت موسی مور بریز نه کانستیتیوشن میره خود چون خبر است 10 کامانمنتس کی میره یا تورات بریز نه کست مر کانستیتیوشن دیگه بزونار مو برده فلسطین کستم خو منال شم بلینزی سرزمین کست باچن لیکن پیش از او قوم کست میگشتن منی صحرا میگشتن تا که خوی غلامی از منی سرزنا برو بدرشنه تا که ناز بعد کم د آزادی عادت کنه یعنی اواره کی نارمونه مقصد است که اونار فیل کرواو کنه که دیگه بلی سر شما گو کٹ طاقت نیه شما خودون شم ننال خونده خستن خب مطلب مقصد ایزی ستوری اینی است که مطلب شما رو انترتین کنه یا شما رو دوباره بنی اسرائیل یاد بده شما رو دوباره پیغمبر شما رو دارم که یار تو خیلی کوالیتی یک لیدر است اینی چالنجز یک قوم است اگر شما میخواین یک قوم داشته باشین که قوم شما کست غلامانه ذهنیت پیدا کرده اونی اینی چالنجز شما میاد بازی چالنجز شما چطور فیس نه بازم یار اگر تو کمی کی تو داره تو هلپ بخوای تو هارون مطلب هارون کی زبان چ کم خوبتر بود باید پس پشت کسته او شورت کمینگز کی تو از منی شخصیت است یک آدم دیگر باید ریسپکت پرسن خود جور کا بس اگر تو تناخ منیج نمیتنی 73 دنا ایلدرز قوم خورتو میری کانسل میری تو کانسلی ایلدرز کانسلی مشاوره میری استوری مشاوری وایز آدم عقلمند آدم تو گیر خود جمع تروی زو کسته تو قوم خور منیج منی تو تروی زو کسته قوم خور چه زمانی که اوناس کونا د تایشس پشت بس تو باید قوم کانستیتیوشن بدی تو قوم کسته لیگل چیزا بدی بس باید کسته تو میتنی اونار چیزا کن تو تور پروردگار کسته ریمیدی میده خو مطلبی دیست ما واپس در طرف از ایمایم با
سیمنش است که یار مقصدی مذهب چیز است اینر شما باید بفهمین که مقصدیت چی نه دروای دور شکست امیر که شما دوانن که میگه اهدنا الصراط المستقیم مقصدم زی چیز است چرا که نرمالی که مطلب شما علما که میگه اونا فرقه وارانه ولا نه مثلا بد قسمتی است که مطلب مو قرآن رکستنه که مو میخانی منیزو که مو باید شانی بعضی شخصیات مو پیدا کنی مو بگیاری نی شخصیات مو خوش تری مثلا نی تیم از مو خو تیم از مو زور رنگه فوتبال رنگه مچ فوتبال ور کست جوړ یا رنگه سیاسی پارتی ور کست جوړ یا یعنی لیدر از مو زور لیدر شما بد است مو میخوای بور ولی قرآن آیات کست توخ کنی که یار امامای از مو خوب است فلانیا ده کست لیدرای فلانیا بد اونا تو نو فول امامایش مو غلط لیدرای از مو کست سی است تو مو کست یک میچینگ یه بریک کانتست بریک فرقه واریت برای زو نفرت برای تعصب کست استعمال الان که مقصد قرآن کست است که شمور یک تهذیب کست یاد بده خو اینال ما و شمور کست مغیر مقصد اینال بیل ما یک مثال بدم پیش از اینکه مثلا خالی انزیو چیزا والا کست برای شما بگم ابسترکت بگم چرا که دوستا شاید قد ابسترکت چیزا نباشه اینال دینوال مثال کست خدا کست قصه یاجوج و ماجوج رو خو و در مقابل یاجوج ماجوج کست اونا کست قصه ذوالقرنین رو بایر اینال توخ کنه یاجوج و ماجوج یگو اکچوال قوم نیست خب این پرسانیفیکیشن است این دینوان یک تمثیل است یک مثال است خب ایدنش باز مردم مور باز مولا اینترپریت نیار یاجوج ماجوج چینی است بعضی هم میگن او اینا کست روسی است بعضی میگن نه اینا مردم ترک است بعضی میگن نه اینا کست افغان است این تمام اندازه نه تمام زن است تمام اندازه تمام کست چیزی است خودون چه بسته اگر تو زال بیگشت کیار و گو اکچوال قوم پیدا کنی پیدا نمیتین یا مثلا ذوالقرنین است ذوالقرنین مطلب صاحب دو شاخ بس مردم های میشنه ورکسته اینترپریت کدری که او کی میتونه باشه ای الکساندر خو میتونه باز مردم گفتی که سکندر اعظم الکساندر د گریت خال شما خبر هستن که سکندر اعظم خب بچه باز بود یعنی تمام بچه بازی کټه ایسه که منی قندار منی علاقه افغان شما میگن که سی کلچر از ناسته خو از دور سکندر اعظم اومده نه خون و افغانان نگاه کرده دیگه بعد به هر حال اینفلوئنس از او که تا هنوز رکسته مند بعضیاش میگن نه یاری که سایرس است مطلب بادشاه ایران است لیکن اینا کست تمام چیز است تمام اندازه تمام گمان است اصلی کست یم زوال نه نام مثلا ما د زبان مدرن ولا شما شو مثلا یک اکتر خو و اکتر است امور یار یک دن کردار پیدا نه اونګه یاری ریمبو مثلا فوجی امریکایی پیدا نه یار مطلب د جنگا شرکت کرده جنگ فل بیزار شده د ماده نه مزو کست میخواسته گو ریتایرمنت والا لایف کنه لیکن از دور فوج مزید ضرورت میشه گایور کست د ویتنام رینه گایور کست د افغانستان رینه مثلا نو کردار چی میشه اونش ریمبو اینال ریمبو گو اکچوال آدم نه دیگه گو اکچوال فوجی نیست خالی یک استوری یک کلانی استوری فوجیار کست مگنه دیگه مقصد از وست که تو میخوای یک یاد بده تو یک د بانی زو کست تو نشو میده خو د ویتنام چی سیچویشن بده د افغانستان چی سیچویشن بده فوجی از موچ تور جنگ کرده مثلا تو میخوای بو مقصد است که یک میسیجینگ یک پیغام است این جمع کستم یاجوج ماجوج کستم فورسیز کیاس است فساد اینال مطلب شما که امو آیت شما کست درباره یاجوج ماجوج بخوانین اونا مردمای کست مردما کست پیشی چیزا کست پیشی ذوالقرنین کست ما شکایت نکی یعنی قوم است د نام یاجوج ماجوج کست اینا بله زمین فساد میندخته یعنی هر مردمی که فساد میندخته اونا کست یاجوج ماجوج بیسیکلی ساده کست بس سکندر ذوالقرنین کست چیکار نه اینا تو شمور قرآن کست ریمیدی میده شمور ترکیب میده شمور الگوریتم میده شمور کست حساب کنه طریقه کار میده شمور میگه شهر اینی سیچویشن یک جای فساد یک جای فساد خمیال توخ کنه شما میال منی بلوچستان چه قص فساد است یک طرف یا علاقه بلوچا علاقه افغان اردو طرف دهشت گردی است چلدری نه جنگ فساد خسته تمام روز مگه خو یار اینی فساد است بس قرآن کست تو گریمری میدم مگه هر جرچن که بله زمین یک فساد کیامات المردم مورد پیش ذوالقرنین دیگه ذوالقرنین کیست ذوالقرنین اتارتی است ذوالقرنین حکومت است بیسیکلی کست خود پیش اتارتی د پیش حکومت که ما میگه خو یار حکومت چطور منیج کنه بس ذوالقرنین مردمار میگه شما که از ما کار کن شما مر مین پروواید کن شما که است چوب پروواید کن شما مطلب بیسیک تولز بیسیک چیزا که است برای از ما آفر کن ما که است چیکار ما که است میگروم که است آینگره بولتن نم بس دمام د غول زو که است کاپر را که است ما میندختم مطلب می کو که است ما بریزی دیوال جرون دیوال گردبر چاینگی غول چی که است
چیز است، یک سد، یک دیوال ما کست جور. مقصد گب است چیز است، مقصد گب است که درو خدا یک ریمیدی میدم خو اونج فساد است ما نالینی فساد را زیری چیز تو کنترل زیری تکنولوژی زیری درو تو نشون میده که خو معجزه نمونه تو درو آینگ را آتش کټه داغ مونه مطابق چیز کست آینگ را اون قالب جور مونه قد آینگ از ود مغز زور کست قد چیز کست پور نه قد کابر یا قد پیتل کسته دیگه نال مقصد چیز است قد مس کسته اور پور منه خب مقصد است نیست که اور بگیار مو چطور دیم جور منی دیم رنت قالب انگی جور کن تر مس کسته جور کو د دور مو پرکټیکل نه دیگه دور مو مردوا زیاتر کانکریت استعمال نه سنگ استعمال نه سریه استعمال نه چیز استعمال نه واسه خود پراپر نالج انجینیرینگ داره خو ضرورت خود نه دیگه نه مطلب ضرورت زونیه مقصد چیز است مقصد است که تور مو گیاره یعنی یاجوج ماجوج خو اینال مطلب شمور درو مگه شمور انگه ذوالقرنین ور باشن شما یک فساد را که میخواین کنترل کنین بریزو که تو باید تکنولوژی استعمال کنین بریزو شما باید علم استعمال کنین شما باید بریزو که هنر که استعمال کنین تو و این شمور یک روح هم میده شمور یک دایرکشن هم که میده نه دایرکشن ازی چیز است دایرکشن ازی است که یاره مذهب مقصدی مذهب تو درو نشون میده مقصدی مذهبی است که تو دبله فورسیزی کیاس یا فورسیزی فساد تو کنترل کردنی تو نار کنترل کردنی و منیزی کنترل کردنی تو خالی دعا نی عبادت نی منیزی که تو تکنولوژی استعمال کنی قرآن اگر تو بخوانی بسیار پروگرسیو کتاب است مقصد چی است امی است پس این قومای مونگیار مچطور بفهمو که درای حق است اگر تو مطلب پیغام قرآن میگنی قرآن که پیغامش بسیار پروگرسیو است خب اگر تو پروگرسیو انسان هستی اگر تو میگار ما که چطور پیشرفت کنم قوم چطور پیشرفت کنه انسانیت چطور پیشرفت کنم ما د زور تکنولوژی چطور فساد رقچ مقابله کنم ما که چطور فساد انواع و اقسام فساد نه ناجوری هم یک فساد جسم دیگه نه نفسیاتی ناجوری فساد است فساد ذهنی نه غربت فساد است فسادی فاینانشل والا فساد است نه یک انوایرمنتال که تو مورد جایی که میلگی و ناجوری است و چیز است انوایرمنتال والا فساد است نه یک جایی که تو مرتو نیار که مردمش آو نداره درو چاها که است خشک میشه فساد است نه یک جایی که زلزله میشه خانه چپم میشه یک بلوک مردمش خب فساد است فساد انجینیرینگ است نه مطلب تو تمام از این فساداری که تو درو میگنی این انواع و اقسام فساد است دیگه غربت فساد است ناجوری فساد است جنگ فساد است خب اینا تمام چیز فساد است مگر تو اگر تو چطور میفهمی تو درای حق است تو او تایم تو درای حق است که تو مین پیغام قرآن بینگنی تو خلاف فساد جنگ کنی و خلاف فساد تو چطور جنگ نی تو رنگ طالبان و گرافت مردوار کوڑه زدی تو غلط رای مطابق از تو غلط رای اگر تو خاتنور از اسکول بند کردی تو غلط رای این صحیح این تو نافهمی از دین است این جهالت است لیکن اگر تو مردمار تکنولوژی دادی زیره تکنولوژی که تو کدی بس تو که زیره تکنولوژی تو فسادار تو حل کدی تو که درو تو چیکار نی تو واقعا که صحیح مسلمان است تو واقعا صحیح درای دین است تو واقعی صحیح درای خدا است و تو اگر یک کټه مسئله حل نی تو خود به خود راضی میشی از خودت و پروردگار خامخان از تو راضی میشه تو یک ناجوری حل نه ات یگو غربت را مسئله شر حل خو نمیشه مطلب مانم یک آدم حل لیکن تو یک کلان حصر حل نه برای یک مردم یک پوری مردمان که دیگه حصے مردمان تو روزگار برایش جور نی یک بلوک مردمان تو از منی غربت برو بدرنی خود تو درو چیکار نه خود تو درو فساد کم منی بلی زمین و تو پروردگار مگه تو میتنی چیزار کن تو نمیتنی یار مردمان خیرات ده تو حل کنی خب تو مگه یار تو که تکنولوژی رو استعمال کنی مطلب برداشت از ما که از قرآنی است خب ما این سیمنا پوینت بود اینال مطلب امی سیمنا پوینت قدیونه پوینت که ما میکس که مطلب پیغامی پروردگار می صراط مستقیم که است یا فرض مثال پیغام قرآن است قرآن بسیار پروگرسیو است و امیر که است ما میخوایم شمور برای ثبوت که است قدیونه که ما گفتم پیغمبرا که است پرسانیفیکیشنی بعضی مسائل است که تو فیس منی از اندیویدوال و از قوم شما فیس منین و خدا شما را یاد میده شما چطور رو منیج کنین خب پرسونیفیکیشن است اصل مقصد استوریای پیغمبران است و امیر ما موگم که د ترویم زی ما ثابت میخوایم پوینت کنم که چطور که است قرآن که است چر پروگرسیو است ما چرا میگم یار قرآن که است بسیار ترقی پسند
کتاب است. اسلام بسیار ترقی پسند کتاب است. برای که مثلا ما کسته خود کسته پوینت خود کسته ثابت کنم، ما کسته میخوایم اول قصه حضرت ابراهیم علیه السلام کنم. خب مطلب منی قرآن کسته حضرت ابراهیم استوریش کسته تا نقل نکی. حضرت ابراهیم کسته بابیشی بود چیزام کده مجسمه ساز بوده، یعنی روزگارشی ذریعه معاش از او که ازدهی بوده که مطلب بود جور کده، بود پرست بنی چیزا کسته و پورا قومش کسته بود پرست ده. مطلب مقصد این نیست که در او خلاف مجسمه سازی موره ای گوانی است، ای غلط چیز است. این ما مطلب شموره که ما باید اور دمنی نکست آیت خو بگیرم که بعض مردم که یار مجسمه سازی کسته چیز نه، مجسمه سازی قد بود سازی دو مختلف چیزه. این از لحاظ قرآن کسته این ما شمور کد کده شمور میگم. خب آیت قرآن میگم. خب بیسیکلی من میخوام جب ما میخوام اول پوینت کسته بگم دیگه بابی ازی کسته بود جرم کده. خب بود تراش بده دیگه قومش کسته بود پرست ده. دیگه حضرت ابراهیم کسته مور بوتار میدان قوم خورمگاری نه غلط است، ای کار که شما منین غلط است، چیزر که شما من غلط است. مقصد از این استوری این نیست که مطلب شما رو انترتین کنه. مقصد این استوری است که یار اگر شما کو رسم و رواج که شما دارین او رسم و رواج میتونه ذریعه معاش شما باشه. همینطور که مطلب بابی ابراهیم کسته خب بود پرست بود، ذریعه معاش روزگارش می بود و قومش بود پرست بود دیگه. خب مطلب ایسی کلچرش بود، ایسی رسم و رواج بود. مگر یک رسم و رواجی که شما زی که بابی شما داره حتی که اگر او ذریعه معاش شما باشه، شما سوچ کنید یار امید برای از ما دنوان یک شخص امین نقصانده فایده مند. اگر امین نقصانده است کوشش کن نور ترمیم کن، کوشش کن نور جور کن. اگر امی از قوم شما مسته تا نگین که یاری مطلب ما اگر وغوست ما پشتون استم بزی پشتونوالی است بس ما باید قبول کنم یا ما مطلب حاضر استم یه موزه که وابی خو رواج داشت یا ما هندو است این پرمپرای مزمست بس معمول چای که او نقصان چی دزما میرسه یا نقصان د معاشره میرسه، نقصان د انوایرمنت میرسه. نه اگر یک چیز که نقصان ده نه من اصلا منی حاضر گویم مطلب کاردی میزن مگر کاردی نسن دیگه. تو ام برای ام خود تو توان نیم مردم خود تو توان ام خود تو چانس ازی است که تو هپاتیتس بی شنی ایدز بگیره تو هم تو برای قوم تسته امی هپاتیتس ره امی ایدز تو پهلا منی دارو و هم برای انوایرمنت است. تو خون خورکسته تو منی میندخت انواع اقسام باکتریا ویروس که تو دمنی روड کسته تو میندخته برای تمام کسته تو هیز دست متریال تو رو برای تمامی کسته رو نقصان دینی و یک غلط رسم یک غلط رواج است. نه این مذهب مستی فلانی مجتهد تر گفت تو قبول نمیکنه دیگه. حضرت ابراهیم میگه قرآن شمار دارم میگه یار یک چیزی که اگر از ایکوابیش مستاز رسم و رواج شماش است قوم شما که است اگر غلط است رو بگین غلط است دیگه باز استادشن باز همون خاطر قوم شکسته ما تونه که حضرت ابراهیم تو بوتار میدانه مطلب باز قوم شکستم گفت خو تو خلاف مذهب از مو استادشتی، خلاف دین از مو، خلاف انانات از مو استادشتی میگره آتش جور نه دیگه شرمنی آتش کست استادم شد در میده. خوش که استوری شما خبر است دیگه. مقصد قرآن نیست که مطلب حضرت ابراهیم منی آتش و حضرت ابراهیم کست در نام قرآنی آتش استوری شما خبر است دیگه. آتش گلستان شود ولی شما خبر است. مقصد قرآن نیست که مطلب شما معجزه نشود. مقصد قرآن است که یار اگر شما یک غلط کلچر است، یک غلط رواج است، یک غلط رسم است، اگر او چای که به صورت عرسی است، چای که مثلا به صورت دین است یا فر مثال چای به صورت فاتحه است، مطلب در هر شکلی که او آماده منی زندگی شم شده اگر غلط است استاده شو بوگیش غلط است بس قوم تو خلاف تو موشه حتی که شاید خاندان تو خلاف تشونه و شاید تو کوشش کنه تو هرت کنه همت که حضرت ابراهیم کرد. لیکن اگر تو خلاف از او کسته استادش سعی زو رزिस्टेंस کدی سعی قد چیزا کسته تو استادش نی خدا برای تو آسانی پیدا نه دی. خدا کسته از منی امزو قوم از منی امزو مردم از منی چیزی که بعضیش عقل شکل کدو کار کدو یار می آدم که خلاف استادش ده امی از خاطر ضد نیه، از خاطر انا نیست، امی از خاطر زی نیست که ما نام برو بدر کنی امت امیر ایت فکرش گوش کنی شاید امی عقلانی است، شاید امی برای فایده مردم است، شاید امی برای ذات از فایده، شاید امی برای نسل آینده مو فایده است. پس مقصدی استوری انتر بازم خاطر ما میگم که است قرآن که است بسیار پروگرسیو است و دیم که است بازی قرآن که است خالی دنوان قوم نه که قصه حضرت موسی کرد حضرت ابراهیم کرد بس بسیار پرسنل ولام پیغامات یار میگه شما گرمنی بعد سیچویشنز که مادین او سیچویشنز که است شما که است چطور حل نه دنوان مثال که است قصه حضرت ایوب که است قرآن که است برایشون بیان مگه حضرت ایوب که است بسیار امیر آدم بود، اولاد داشتن، خب مطلب خانه داشتن، اولاد داشتن، باغ داشتن، تمام چیز داشتن
دیگه آلی کسته اولاتایش ممره مطلب روزگار شی سورس اینکم شی سپیش موره دولت شی کسته سپیش موره یعنی فول مطلب اولاد شی سپیش موره اولاتایش ممره دولت شی سپیش موره بس خود چی که مطلب صحتمند بده خوشنمای بده ناجور میشه و اوت خطرناک ناجوری میگره شره که مردمان نزدیکش نمیمادن گفتیار ما اگر این نزدیک از بوری ما کس مورم ناجوری میگره یعنی قوم شم شریلانه دولت چه سپیش موره اولاد چه سپیش موره صحت چه سپیش موره مردم چه پیش دور تو تانم گر ناجوری زی مور نگره فول تانای تانامش واحد کس که پالش ممنه و کس خاطیش است قچ ممنه نه دیگه مطلب تو رو چیز نشو میده نرمالی تو مگاره سیفتی از ما کس تمنی دولت از ماست نه خاطر تو کوشنی سیوینگ کنی و بچت کنی و چیزا کنی که ما ریتایرمنت مشونه خود تو ریلای ندی یک تو اولاد نمیگارم یا ول تایم سای پیری مشونه میتر مردان سوچ نه که ما پس پشت پیریخ ما تا تانا نشنم ولی سرک نم یا ما تا منی خانه تانا نمورم امزل قصه یا که قوم خریب است یک تو ولی صحت خوش یار ما صحت من بون ما ولی پایخ بون تاچ نه خدا میگه ایزرت یو تمام از چیزار داشت لیکن مو تمام از چیزار کست سپیشی گرفتی باوجود از او کست میگه ایوب مایوس نشد مطلب اینی چیز مطلب قرآن شما من قرآن از دو چیز کستش کلو خوشی نمای یک حزن غمگین میگه یار غمگین نشین فالتو یک چیز سپیشی مرد غمگین نشین فالتو یک دویم چیز مایوسی از مایوسی از غمگینی میگه یار دو چیز شما باید پرهیز کن خب دیگه نال ما واپس طرف اولنا پوینت که آمدم از خاطر این قصه رو طرف اولنا پوینت که آمدم دوباره تیک توک ما دارم خواستم گپ دیم دوباره سو فیسبوک ما طرف از باز مایم برای نوجوانا برای پیغام است لیکن این پوینت ها است اهم است که مود طرف از بولی مگه یار اگر گوتم گو کټه فاینانشل لاس کدین ناامید نشین دیگه مطلب غمگین نشین ناامید نشین یا فر مثال گوتم خدا دور کنه گو خطرناک والا ناجوری میشه که شما بستری میشین مردما عیادت شیم نمایش مردماش دور نه مردماش موریله نه تانه از یاد خوره اینه فرگاتن میشین دیگه مایوس نشو غمگین نشو یا فر مثال تو اولاد داری اولاد تو سپیشت موره یا صاحب اولاد نموشی محزون نشو غمگین نشو دیق نشو مطلب اینی ای پیغام چیز است که مگه اگر تو دزی حالاتم اگر تو توکل خدا کردی تو شکرگزار بدی شکرگزاری پروردگار بدی مطلب شکرم که ما نیر میخوایم بگم که شکر مطلب شی نیست که تو بوری تسبیح بگیر بگی الحمدلله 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 شکر عملی است ما برای زیبات فول لیده ټاپیک دیگه کسته جور کنم شکر عملی است شکر زبانی نیست خب شکر عملی است که پروردگار میگه یار اگر تو گو چیز سپیش تو لاس کده سپیش تو رفته یا گو چیز تو نداره خب تو فوکس بلی زو نکو فوکس بلی زو کنو که یمو چیزی که تو داره هر چیز که تو پروردگار که تو داده همو چیزی که تو که داره د دست داره روزانه اگر تو بلی زو فوکس منی کوشش منی انمزو که است تو یک بهتر چیز برای خود جوړ کنی برای خاندان جوړ کنی برای مردم جوړ کنی تو بس شکرگزاری تو عملی طور پر تو شکرگزار است اگر تو فوکس کردی بلی که یار ما این چیز ما این قص پیسه داشتم پیسه مس پیش مرات ما کاربار تاوان کرد ما کاربار تاوان کرد اگر تو بلی زو کی تو کدی زین خور تو کدی چیکار میشه تو یک دونه لوپ جوړ منی یک دونه لوپ تو طرف نگاتیو چیز که سوچنی فرم مثال ما کاربار داشتم کاربار رفته یا ما اولاد داشتم اولاد مرفته یا ما مثلا جور بدم صحتمند صحت مس پیش مرفته الگ ما بلی زو کس غصه بخورم بس تو چی کار میشه که تو بلد پرشر تو بال موره نه مثلا نفسیاتی حالت تو دیگه که مثلا تو بلیزو غصه میخوره که یار چر شد چر قدمشت چر ما خوب آدم بودم ما غلط کار نکردم چر قدم ما اینتر شد بس تو چی کار نی تو بلد پرشر اخ کسه تو بال موبری نه بلد پرشر خو کسته تو بال موبری بلد شوگر کسته تو بال موبری دینوان مثال دو هارت پالپیټیشن کسته تو پیدا نی بس وقت پریشان شار دل مر درو چی کار میشه و معده از ما درو چی کار شد مطلب تو یگو مسئله بود یک ریال یک مسئله صحتی دیگه هم پیدا یک مسئله تو دو مسئله شد اینا او وری تو مزید پریشانی زیاد از بعد تو دغه مومنی که تو خود خودش تو را آرام کنی نه تو انکشس میشی تو دغه می از خود مگر مرچ کاشت مزید پینیک عقل تام بس کار کدور بن بزنی ته مردمات تو هر چیز که تو سجشن بیده خناس د صورت خناس که من الجنة والناس اینی تیم که مردمات تو هر سجشن بیده سوشل میډیا کې تو هر سجشن بیده تو چرکی تو ټیم کې پینیک ونی نه ټیم کې تو انکشس است نه تو
مغز تو صحیح کار نمونه، تو عاقلانه فیصله نمیگیری و تو بسیار د سجیشن دادوی مردمه، د گوش پرکدوی مردمه بسیار گڑب گبای مردم میچسبه. یگو کس تو رو گو غلط، یگو تو رو گو غلط مشوره یار ما انتر کدم مثلا کس گو تو رو یار ما فلانی رو انتر دوزد من انتر کدم ویچ کارم نتنست ما انت خوب فیل کدم بس بریستم کس بس او تیم تو رو گو کس گو غلط سجیشنم که میده، چه اوس غلط سجیشن دوست بیده، اندوال بیده، همکار بیده، یا تا تو رو سوشل میدیا بیده، تو چرکی میخوایی نه که مثلا تو ریفیوج بگیری، تو میخوای پناه بگیری. ورکست در زبان سایکولوژی میگه بید کوپینگ مکانیزم، بید کوپینگ مکانیزم. کوپینگ مطلب شست تو میگه ما یه گورنگ کن که مغز ما رام بشه نه ریفیوج، بس غلط مشوره آدم جلدی قبول بونی. بس امزو خاطر خناس اونایی که وسوسه مینداخته بلی دل تو او بلی فیر است و بلی خوف است و بلی ترس است و اونا دیگه بسیار دلچسب میخوره. اینو که تعریف شیطان بیسیکلی پروردگار کست اینی است. اگر تو من قرآن بگیری، ما پیشکای جمع زد ما گفت ما بریزی گو ویدیو علیدم مقصدی قرآن که مگه ما شیطان از آتش پیدا کردم و اینی مقصد چینی است که تو رو بیسیک اینستینکت است نشون میده، اما غریزه بنیادی است. تو غریزه بنیادی است. منی دیگه جانورا مثلا خاطر خدا میگم شیطان از انسان پیش پیدا کردم و اور کست از آتش پیدا کردم. چرکی غریزه کستم فایت و فلایت والا است. امزال است که بلد پرشر تو بال ببره، امزال است که تو جلدباز منه مثل آتش ورید کنه. آتش وش که اگر کنترل تو برو بدرش پیلاوش. ایم کستنه جذبه، غریزه، خوف از کنترل تو برو بدرش رنگی آتش وری است. امزال خاطر شیطان که خدا موگه یا جن که خدا موگه، جن شیطان بیسیکلی پرسانیفیکیشن است، تجسم است، مجسمه چیز است، مجسمه بیسیک اینستینکت است، بیسیک غریزه است که فول جلدی از کنترل تو برو بدرمش و او کنترل چیکار نه که مطلب تو جلدبازی والا منی، تو جلد فیصله والا جلدی سوخته والا منی، او مطلب او قرار منی که جان تو والا بچاوش نه. عقل دغول نه، خو عقل دغول تو نیست. انکانشس والا کس زیاد فیصله است، زیادتر فیصله است. و یک دفعه اگر تو منی زو لوپ ماده، منی زو سرکل ماده، منی زو برو بدر کدو کس بریستو بسیار کس سخت است. پس همزه خاطر پروردگار میگه که تو باید شکر گزار باشی. شکر عملی است. همزه خاطر پروردگار مطلب از است که یار تو طرف نگاتیو چیزا تو نکو. او اگر تو طرف نگاتیو چیزا تو کدی اول برای زو ترمینالوژی قرآن است کفر. یعنی اگر تو نگاتیو چیزا تو اگر غصه خورد که یار ما چر تاوان کردم، ما چر لاس کردم، چر ناجور شدم، چر یک قد از ما غلط میشه، چر قسمت از ما خراب است. این است کفران نعمت. تو درو کفر منی. اگر تو دو بدلش گفتی it can be worse، این انگلیسی لفظ است، انگلیسی هم it could be worse، این مطلب صحیح مطلب غلط شده، مطلب یه زیگه دم بدتر میتونست شده. خب مثلا تیگه یار ما فر مثال که سینه ما خراب است، خب شکر گردای مجوره نه دل مجور است، خب شکر مطلب راگشته میتونه، خب چیمای میگرنه، خب گب زده میتونه تو بعد. خب تیگه مثلا اگر ما بس پای خود خشتن قد زیره دنده خورا گشته میتن یا ما زیره و آکر را گشته میتن. خوش شکر ما رفته میتن بلیک ویلچیر خما رفته میتن. خو سایه ما سخت نان خورده نمیتن لیکن نرم نان خورده میتن. خو تیگه ما 8 گنته خاو نمیتن 4 گنته خاو میتن. مطلب مقصدی که از ماسته که اگر تو بلی او چیزی که تو داری بلی که تو فوکس کنی یعنی میشه شکر. بس تو که شکر کردی بس تو که است فانکشنال مومنی. تو انکشیس نموشی، بس خناس بلیست تو بلی دل تو وسوسه نمینداخته، تو را سرانداز نموشه، بس تو چیکارش تو دل تو تسلی است. ده هر سیچویشن نموز خاطر قصه حضرت ایوب علیه السلام را که پروردگار میره مقصد چی نیست که یار ما یک دن خوب بندش که مطلب هیلدی بوده، سیٹ بوده، خاندان خوب فامیلی داشته، خوشنمای بوده، پیغمبر بوده، خوشنام بوده، منی مردم خسته، تمام چیزا پروردگار میگیره، تمام چیز را سپیش میگیره. لیکن او چیکار نه باوجود امزو او مایوس نمیشه، او غمگین نمیشه، او کسته کفر نعمت نمونه، او بله شکر مونه. باز امزو خاطر او دوباره هلدی میشه، دوباره صحتمند میشه، دوباره مردم گیرچی ماه، دوباره کس نه. یعنی پروردگار میگه تو فول باتم میشه نه. لیکن اگر تو کفران نعمت نکردی، تو شکر کردی، شکر مطلب شنه که خالی تو شتد ذکر کرد نه، مطلب برای صحت خوش کرد، بله ناجوری فوکس کرد، صحت خو ریگن نه، باز واپس دوباره کاربار شروع نه، واپس صحت که مونه انکم شی
خاطوش است واپس کشن واپس فامیلیش مای واپس کسته چیزم یعنی واپس ریکاورن فول زیرو شد از فول از تاب د زیرو مای لیکن د جایزی کی مایوس شنم زیرو دوباره شروع واپس مور طرف تا اینی مطلب استوری قرآن است بیسیکلی کسته تو درو مگه حضرت چیزا ولار و میتر کسته مایوسی دیگه کسته زبان حضرت یونس رو میده حضرت یونس مای مردمای خور کسته مگه یار این رواج مدرن این رسم رواج کی درن اینی خامیات درن اینی خامیات درن اینی خامیات درن اینا ر لیکن این رو نشان چیز نشان پروگرسیو نه قرآن تو مطلب حضرت یونس مای قوم هم یار شما پروگرسیو باشین شما پیش برین پس پشت والا اینی غلطی‌ها را با وجدت چی میکرده که بابیش میکرده اینی رسم رواجش غلط منی قوم شو بوده اینی غلط مردم خلاف میشه حضرت یونس سرچ که موگه قوم شکست گوش نم آش قص که موگه قوم گوش نم آخر مایوس میشه باز بله کشتی میشه که ما بوره کشتی چیزا میشه و مایی مخرم منی کوری مایی مور مقصد استوری نیه که مطلب تو یگو آدم است منی کوری مایی رفته و مایی کسته و منی کوری مایی کسته و چیکار و سیو منده این نیست مقصد استوری است که یار یک آدم که تو اگر تو از قوم خو مایوس شدی خب تو که رفتی دم رای تو دیگه بلا هست کشتی که تو داره تو میخوای منی پرابلمز خود تو تا کنی قوم تو یک مسئله نه تو درو کوشش نیاری مسئله حل کنی تو اتمپت منی کوشش نی تو یار از واسه منی ما بسیار تلاش کردم بسیار کوشش کردم یعنی مسئله ما حل نتونستم بس تو چیکارم یار بریزی که ما این مسئله حل ما بیا این مسئله تو تا کنم خدا میگه اگر تو از مسئله تو تا کدی د جایزی که مسئله فیس کنی اگر تو از پرابلم تو تا کدی د یاد باش که دم راست دیگه مزید بلا هست بس همزو خاطر ای اصل مقصد از استوری نیست که حضرت یونس برای قوم تلاش نه تو یار قوم شکفش گوش نه مایوس میشه ما کشتیش ډوب میشه دی این مقصد از این چیز است که مگه تو از یک پرابلم تو تا کدی یک مسئله دیگه پیدا شد تو غرق شدی بس یا یک هی مسئله نیه از وګدا بدتر مسئله خالی غرق شدونی که مطلب تو ګال ما نه لاوازی که د بچاو مشم کشتی مخالف ډوب نه یک مای تور مخر المری مای کوره مای تو تاریکی دیگه تو از منی کوره مای خبرو بدرن تو دایجست میشی بس او مگه منی کوره مای کی موره حضرت یونس پشیمان میشه اینی اصل اینی گبر اینی چیز است که حضرت یونس ریالایز نه خو ما غلطی کردم بس منی کوری مایونگه پروردگار ببخشو ما که غلطی کردم ما که باید مایوس نمیشم مرا نال نجات بدم ما پس طرف قوم تو دروم یار تو از منی پرابلم خود تو که تو تا کدی دم رای تو دیگه مسئله ما دیگه کټ مصیبت ما تو بازی که است که دوباره ریالایز نه ما باید برم پرابلم حل کنم بس خدا ور نجات میدن از منی کوری مایه شروع برو بدن بس مقصد پروردگار است که یار ارتم تو از پرابلمز خو از مسئله خو تو تا کدی تر برای تو پروردگار دیگه کټ غما میره تم از وکړه کټ مسائل برای تو میره پس مگر نه ورته که تو ریالایز کړي که نه ما د جایزي که از مسائل خو تا نه کنم مسئله خو فیس کنم کوشش یار ما کوشش کردم ما درو مسئله حل نمیتونم مگر نه کوشش کرده بور बेशक ब्रेक बिगर लेकिन येला नको ज्यांचे येला नको ये गोने गो राकेस तो पैदा नहीं यानी बेसिकली स्टोरी हजरत यूनुस कस्ते तो दरो कुरान कस्ते दरे नीचे दरम बस मर्दमा दिगे भले दिगे चीज़ा में खود खबर दिगे बस मर्दमा रम के यार की मले माय कोरे माय ये राफ्त विच तो डाइजेस्ट नशु चरित्र बिया एक साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन पैदा करनी मकसद ही हुई नहीं ना मकसद तो दरो गैर तो मसले मसाइल कस्ते तो दरो تانکو بس امو ترکست دینوان مثال بعض موضوع مسئله چیزا والا نه مثلا کسته مسئله شخصی والا امو تر مطلب خدا کسته تو مسئله حضرت یوسف علیه السلام میده مگه خو تو حضرت یوسف خو بابیشم پیغمبره اولاداشم د منی خاندانی پیغمبر پیدا شده مردمایشم خدا پرست است یعنی مثلا تو منی قوم که پیدا شده که قوم پروگرسیو و قوم مهذبه و قوم از لحاظ اخلاقی زو چیزام کسته خوب است لیکن منی زو قومم نه تو اولادی پیغمبر حضرت یوسف هم پیغمبر است دیگه براراشم کسته اولادی پیغمبر دیگه منی خاندان پیغمبر است خو بهشک تعلیم یافتم که تو باشی بس تو کسته اونجی جلسیار روی درو میشی بعضن تو قد پرسنل پرابلم برابر میشی اینجی حضرت یوسف دروم براراش قدزی بخیلینه تو که د ورکم که تو ورک پلیسم که تو مورینه تو دمو جای که تو کار منی دو جای که تو کلاس میخوانی هم کلاسیای تو میدن قد تو بخیل کنه سری کار که تو موری
کوورکرز میتن قد بخیلی پیدا کنه، منی محلات ملاولات میتن قد بخیلی کنه، منی رشته دار میتن رشته دار قد بخیلی کنه. بیسیکلی تو قرآن میگه تو منی لایف خو منی زندگی هر انسان هر رنگ کی تو باشی یک نیک شکل تو جلسیر فیس منی نه که مگه خو جلسیر کی تو فیس کدی بس تو چیکار کن تو چطور مینیج کنی. بس امزو خاطر اینا د جلسی مگه او قدر بلایند میشه او قدر مطلب منی زو جلسی خو قدر درو چما از نار کورمنه که نه مطلب پلانینگ ندی شما استوری خبرن که حضرت یوسف را مبرن منی چام اندختن کی منی چام بومره کالاشر پارانو منیش کست خون گرد نو میره از بابیش میده که مثلا کست بچه تور کست گور خورده خب مطلب استوری دیگه. بس حضرت یوسف مطلب کاروان ما حضرت یوسف بچاو نه بس مبره بس دونش که مارو کست عزیزی مصر جور میشه استوری شما خبر هستن دیگه مقصدی پروردگاری است که میگه یار قد گو مشکلم که تو ما دیگه تو حضرت یوسف بودی بخیلیر فیس کدی تو قد تو هرت شدی تو رکرتو مردم قد د بخیلی و قسکورش نه که تو بگیر هرت کنه باوجود امزو کستم گه تو نفرت نکنی تو گر تو قد پروردگار خو بودی مطلب تو صبر کدی حوصله کدی شکرگزار بودی تو خدا بچاونه از منی چا مگر تو بوری که تو برای مردو تو منی چا برو بدن که گو وسیله بدرنه بس تو مبر تو عزیز مصر جورنه لیکن میگه یار اگر تو منی عزیز مصرم که تو خوب کوالیتی چیزا داره بس دیات تو باشه اگر تو پاپولر شدی تو سیٹ شدی تو امیر شدی تو از خوشنمایی بودی امیر بودی سیٹ بودی دیات تو باشه که تو ماحول لگژری که ماینه او بس قد از خود مسئله مسائل میره او د اونج پروردگار گابی سیکشوال تمپټیشن میدنه که مطلب زلیخا مطلب کوشش نکی حضرت یوسف را اترکت کنه دیگه مطلب شیره چیزا کنه دیگه سیکشوال تمپټیشن درو برش ما تو مطلب مگه خداش تو مگه یار اگر تو گوتم ترقی کدی ونی لایف خو گوتم تو پیش رفتی یا گوتم تو فیمس شدی دولتمند شدی چیزا که مادی دمیرات یعنی چیزا مای دیگه یعنی دمیرات تو یعنی توخ کنی کی دوتیم دیگه نری دیگه طرف شراب و کباب و طرف مستی دیگه تو غفلت نکنی دیگه تو رنگونی تیم تو تمپټیشن مای دیگه یعنی چالنجز مای بره تو رنگ حضرت یوسف مگه تو خود خود بچاو کنی تو استوری حضرت یوسف بیسیکلی یعنی است که یار تو بگو حضرت یوسف تو خوشنواد کی خاطر دستایش مونتیم او در اینا تمام خالی مثال مگه یار اگر تو قدر پاپولر شدی که اگر د پیش است یک تیم لذات اویلیبل بود که مطلب غیر اخلاقی است نه که مثلا تو خاندان ترتبانه هیلث ترتبانه جسم ترتبانه بدنامی برای تو میره بدنامی برای خاندان تو میره برای فیملی تو میره تو کی تمپټیشن نشنیگه گرد ورته گو چندنه خوشنمای خاتینو کی یا دخترو کی چکر خورد یا اویلیبل بود دیگه بس پایت سلیب نکنه دیگه اون تیم است که تو خود رو کنی تمپټیشن تو رو کنی بیسیکلی قصه حضرت یوسف اونو است که حضرت یوسف منی چا تانا منی جیل تانا یا من از اون چی کست نه از جیل پیش بخشش باشه حضرت یوسف منی چا برو بدرت تانا ماده نوجوان بچه است از دمنه خوب ریلکس آمده که بلش اتمپت که بشو مگم خدای دیگه مرتوزی سیچویشن مر بچاو کو تو مطلب تو اینا پرسنل چیزای غمرم تو پروردگار میرم یار تو میتن ته برای تو مصیبت آبای اونجا تو نشو بس انتر برای انتر آسودگی آمای تو میتن انتر پروگرس کنی تو انتر میتن ترقی کنی تو انتر میتن پیش بری تو انتر پرسنلی تو انتر میخوای چیزا کنی اونجا هم دم رای تو خطرات است تو منی غربتم برای خطرات است منی سیتیم منی بدنواییم منی خوشنمایی هستم منی ناجوریم منی صحتم منی هر چیز که است برای اردو طرف برای تو چالنجز است بس تو باید که است دو چالنجز تو چطور خود که است بچاو منی خب بخشش باشه دوستا که است ویدیو دراز میشه ما نمیخوایم که است مزید لینکتی کنم شمور که است بور کنم مو واپس مای طرفی اول نه ټاپیک خو د دوری ټیک ټاک که است نه د نام است د دوری چیزا که است لامز بخشش باشه ای چیزا که است ای پلتفرما که است الگوریتم از نایتر جور شده که بله نفسیات انسان است او خبر است یار که ما تر مایکرو دوزینگ دوپامین مونه مطلب یک نیورو ترانسمیتر حساب کن تو ریزه کم چقق تر دوایی دره نیورو مایکرو دوزینگ دوپامین که است تر میده لذت امو کیمیکلی که من مقصد است که تو لذت محسوس منی نه بس لیکن نزوک د خطرناک است که اونا که است تر ولنربیلیتیز تر تونه انسیکیوریتیز تر تونه یه الگوریتم تا دیزاین شده که ویدیو که تو توغمنی هر چیزی که تو میخوانی هر فوتو که تو توغمنی هر چیزی که تو توغمنی او که است تر توغمنی هر منی انسیکیوریتیز است تر توغ کنه انگزایتی است تر که است تو توغمنی خب
بایسیز است در کس تونه، یعنی تعصبات است در تونه، کمبودیا است در تونه، فیرز است در تونه، خوف است در تونه. بس تو تورم تا سیمیلر کانتنت تور مزید میده، لیکن تورم مایکرو دوزینگ منه. टिक टॉक است تمام خطرناک ہے، چرا کہ ویڈیو چند سیکنڈ است که تو خالی سوایپ کدر یک ول پل پسه برین است فل هوک نه برین است فل نشایی واره که است چیزان. پس اگر تو انکشیس است نه او چیکار تو انگزایتی تور زیاد اگر تو خوف بدی یا کرتا بس تو بس خاص طور پر اگر تو زیاد انکشیس هستی و تو خوف هستی یا تو زیاد شکار انسیکیوریتی هستی اور مگنیفاین انسیکیوریتیز تو زیاد نه سیمیلر متریال وش که یک تایپ ویدیو تو نی هم زول ویدیو تو باز میره دمنی فیسبوک دینوانی شورتس کست برایت میره سیمیلر کانتنت کست برایت اورداره منی टिक टॉक هم موتر کست تو او درو سیمیلر کانتنت از خاطر چیز میره که مطلب تو هوک کنه دی. بس اگر تو او انسیکیوریتیز است واسطه بس اگر انگزایتی است واسطه اگر او فر مثال کست بایسیز است واسطه اور دیگه امور چیکار نور کټن اور ګروم اور فیدن او ګروم انسیکیوریتی تو کټه شده خوف تو زیاد میشه بس انگزایتی تو کلان میشه که کلان شد بس او تیم تو سجستیبل اینی خطرناک چیز است که او تیم اگر تو رو گو سجستشن داد تو سجستشن تو قبول نیست، چرا که بید کوپینگ مکانیزم نه بید کوپینگ مکانیزم چیز است که اگر تو این نفسیاتی ترمینالوژی نه یه دمنه ریال لایف تو استعمال نه که فر مثال اگر تو انکشیس بدی فیرفول بدی خوف زده بدی چیزی که بدی تو میخوای دماغ آرام کنی تو میخوای رفیوج بگیری یک سکون او رفیوج از او که چیکار میشه اگر تو بید کوپینگ مکانیزم داشتی بد چیزای دیگه این حال فرض مثلا تو خوف زده داشتی تو مورد طرف خوردونه مثلا کامفورت فود میخوری یا خوراک میخوری که تو چاق خب کامفورت فود تو خور داری یا تو مور فیلم تو یا تو گیم تو تماغ زایگ داری دیگه یا که تو چیکار منی یا که تو اگر بله بایسیست بود بله انگزایتی بله خوف تو مورد جان مرد دو کری کدو شروع ام وش کدی کلوک مرد ما بله چیزا کسته بله سوشل میڈیا ما ای کی ترکن خوار ترکن قوم ترکن مذهب ترکن توی تری امو بایسیز خود خور میگره امیال دمزی روزا ازرگو شروع کی زبان ازرگی فارسی یا چیزای شما برن گبای گوش کن اکثر یمزو گبا کستنه یک کدام از نه علمی نیست امو که میگه ما علمی امو علمی نیست تمام بایسیز خودون از نست یعنی تعصبات خودون از نست یک آدم است که یک جای کتش دیگه آدم یک جای یک بایسیز داره دیگه یک او میتونه باعث شکست شخصی باشه جلسی ذاتی باشه او میتونه که است تعصباتی قریه‌ای باشه تعصباتی محله باشه تعصباتی تو از فلانی شهری ما از فلانی شهر هستم تعصباتی طایفه‌گری باشه خلاصه سیاسی باشه پارتی والا باشه نظریاتی باشه بس او چیکار نه دیگه او کوشش نکه گورنگا دیگه تو اونو چیز است اینی است خطراتی اینی است اینی خناس است یعنی یک تایپ خناس است که تو وسوسه و تو روگ نمیتونی مور یگو دن غلط کامنت نی یگو دن جذباتی کامنت نی یگو چیز منی یگو غلط گپ مزنی یگو دو مزنی یگو چیز منی اینی که تو موری که ریسپاند میدی تو درو اینی که تو درو چیز منی مطلب شسته که تو بید کوپینگ مکانیزم مطلب است که تو کول خورلوز کردی دیگه بازو کست نه صرف تو شخصیت خود خراب منی یک آدم دیگر هم فالتو دو مزنی فالتو ایکیش دو مزنی فالتو خوارش دو مزنی فالتو خومش دو مزنی فالتو مذهبش دو مزنی فالتو فرقهش کست دو مزنی تو مطلب تو چیکار که تو یاجوج ماجوج جور میشی در ترمینالوژی قرآن تو فساد میندخت تو فساد بس خوی فساد تشتور روگنی مگه علاج از کست مطابق قرآن مگه یا تکنولوژی است تو باید کست زیر تکنولوژی کست تو تکنولوژی خالی نیست که مطلب تو خالی روبات جور کن چیزی یا که تو دوائی جور منی یا تو کو علاج نفسیاتی جور منی anything که مطلب نالیجیبل است چیز است اینا کست بریز تو چیز است. پس ما میخواستم ایرا دردراز کنم دیگه نالی سیمنه ترمی که مطلب ما میخوایم کم اشاره کنم این باید از خود گلیده تاپیک باشه ویدیو کست دردراز میشه. مقصدی اسلام که شما گرتو کنین سلامتی است امن است که مردم از دست است امن باشه تو یک ماحول که تو جور منی یک ملک که جور منی یک شهری که تو جور منی یک محله که جور منی یک خانه که جور منی تو باید ذهن است باشه که خانه است تو جنت نظیر جنت صرف یک فیزیکال جایی نیست و تو پروردگار تو درو میده یار تو باید شما باید خانه شما مثل جنت وری باشه که منی ازو کس باید انوایرمنتال فرندلی باشه نه مطلب باغای دیگه پروردگار تو میگه انتر باغ است انتر سکون است هر چیز اکسسیبل است
همزیاله نه سلامتی است، سکون است، تسلی مردما که است منیش. تو باید خانه تم در دیزاین باشه، منیش گرینری باشه. پروردگار تو رو خاطر میگم چه درخت است و چیزی است که تو میگه منی خانه است تو اوتم خانه پرفکت نمیشه تا که منی تو درخت و پرنده و پوده و چیزا که است منیش نیری آو نیری شرشری آو نباشه. تو خود تو که اگر منی ما خو کم از لحاظ فاینانشل کانسترینت دیگه اگر ما می خانه از خود رو دیزاین کنیم که منیش یک فواره نه که مثلا منیزی که است یک برد است و منیزی درخت است و نیچرال تمام فول نیچرال در منی خانه از ما که استم زول نیچرالی است ما که ما فول سکون میسیستم. عالم تر میگه باید محله تم در دیزاین باشه، شهر تم در باشه، چیزی تم باشه. پس قرآن که آماده یک پروگرسیو است، خو باز اسلام که آماده یک است بسیار پروگرسیو است. مقصد اسلام تهذیب جور کرده. برداشت از ما است که میگه اهدنا الصراط المستقیم، مور طرف رای سیده که است کنو مطلب رای است پاتوی است سیده، یعنی طرف تهذیب مهذب چیزا که است نه هر چیزی قانون داره، هر چیزی استریت فورورد، هر چیزی برای اوریج جوه که هر آدمی ساده مفهمه، هر کس مفهمه، استریت فورورد، ساده، سیمپلیفاید، هر کس مفهمه. رولز داره، لیگولیشن داره که تمامی مفهمه که ما چیکار کردنی. مرکز رولز مفهمه، مرکز چیزی مفهمه، مرکز مطابق قانون، همز خاطر سلامتی، همز خاطر سکونه، همز خاطر تو که ما میگی سلام، من اسلام سلام منیم گرس طرف از ماست برای تو سلامتی است. خود اسلام میگه سلامتیه، خب سکون است. و تو جنت هم که تو میگه جنتی مقصد تو دو دنیا بر خود بزمزو خاطر تو مقصد اسلام در نظر از ما تهذیب جور کنه. صراط مستقیم مقصد از ما است که رولز ریگولیشنی فول ساده استریت فورورد استقیم. بس در مقابل چیز، در مقابل یاجوج ماجوج، یاجوج ماجوج چیز است؟ فساد است. قبایلی زندگی روش نه، هیچ چیز معلوم نیه. یک قبیله یک رواج داره، یک خاندان یک رواج داره، خاندان یک رواج داره، یک قبیله یک رواج داره، قبیله یک رواج داره، مله بال والا یک رواج داره، مله تا والا یک رواج داره. یک رنگ خانه جور، یک رنگ خانه جور، تونج رفتن جنگ فساد جنجال است، جخشور است. اونگه دو خانیز مون رواج نه، خانیز مون رواج نه. شمو خاندان چی مین ترسه، شمو خاندان شمو نمفهمین، شمو بیوقوفین، شمو لالین، شمو کویتگین، شمو ایترستن، شمو بدخانیندن، شمو بدتهذیبن. تو جنجال و جخشور و فساد و چیز است. یاجوج ماجوج فساد. خب ده هر شکل فساده. بس خدا میگه نه، شما باید که صراط المستقیم مطلب استریت فورورد باشه، سیده باشه، معلوم دار، هر چیش معلوم دار. راه روش نیست، راه صراط مطلب راه، مستقیم مطلب سیده، یک چیز معلوم داره دیگه. تو خبر یار ما از پوینت A تا B انزل ما دنج رفتنیم. رولز تو معلوم، ریگولیشنز تو معلوم، قانون تو معلوم، هر چیز تو واضح صاف پاکیزه معلوم دار کده. هر کس حد و حدود خو مفهم، ام خاطر تسلی سکون است. صراط الذین انعمت علیهم، رایز مردمایی که تو بلیزنا انعام داده. کی را انعام داده؟ خدا. بس خود خبر که ملاحظ ما بزرگ تشریح زور که یاری که است امامار میگه حضرت علی رو میگه ٹھیک ہے مطلب تو مطابق خدیخ ما نمیگم امزول اگر دل تسلیم شد تسلی باش، لیکن حقیقت است نعمت فل معلوم داره کده است که یار او را اگر تو گرد بر تو کو دیگه قومار تو کو. هر قومی که قانون دارن، قانونایش واضح هستن، رولز ریگولیشن دارن، لایف از ناس سیمپل، ساده، شهرش خوشنمای، ملکش خوشنمای، مردم دست تسلی آرام است. یک دن فول غریب، یک دن فول ریزه، یک دن خاتوی تانا هم ترسید نمخورز هیچ کس. چرا خبر که قانون طرفش است. هر کس چیزه که عدالت مبره ها، هر کس چیزه نه و مردم ترس مخریار ما گو غلط کار نکن. بس تو کو تسلی، سکون، آرامیه، بدماشی، جنگ نم، فساد نموشه. تو روک منه اینجا چیزا و برای هلپ سپورت شم تو که تکنولوژی یوز کو. ذوالقرنین مثال میگم تو تکنولوژی استعمال. پس مقصد اسلام تهذیب جور کرده. مقصد دین است تهذیب. آدم باید مهذب باشن. خب و او در کس اون خانهش جنت نظیر، ملکش جنت نظیر، چیزش کس جنت نظیر باشه. مقصد بس اگر توی تر کدی تو تا قانون تو استریت فورورد بود بلید خدا نعمتار اضافه نه و دیگه مردمان گر شما رنگین زی مردمان زندگی که تو خنار ما پر از نعمت کدم زندگی از نار انعمت علیهم، ما برای زی مردمان کس انعام دادم دیگه. بزمزو خاطر کسه ایخ مت برداشت اسمه دیگه. بزمزو خاطر به نظر از ما تو اگر میخوای بفهمی که یار تو در رای حق است یا تو در رای ناحق است، بفهم که می کار که تو منی
امی راه که تو موری امی رای فساده، رای جگړه، یا امی راه است که یار ما فساد روک کنم، یا امی راه است که ما رولز رگولیشن ساده کنم، راه رسیده کنم، جنگ فساد ختم کنم، امن بیارم، مهذب جور کنم، خوشنما جور کنم، سلامتی باشه، سکون باشه. در نظر از من اگر تو طرف سلامتی مور، طرف سکون موری، طرف رولز رگولیشن مور، طرف زی مور که جنت نظیر کنی، تو درای حق هستی. اگر تو ازی برو بدر مشی، تو طرف فساد موری، تو بشک نماز بخوانی، بشک قرآن بخوانی، بشک دعا بخوانی، بشک ریش بلی، بشک برود بلی، بشک پچیخ بلی، بشک قاشای خنتر کنی. اگر زندگی، اگر مردم از تو ترس میخوره، مردم از تو خوف داره، زندگی مردم از دست تو تنگه، تلخه، در نظر از من تو یاجوج ماجوج، در نظر از من که است تو رای حق نی، رای فسادی. پس حق بودو نه حق بودو، چرا در دور از مو خاص طور پر این چیز بسیار چیز است، نه چرا که سیاسی شده دیگه، این چیزا مردم کنفیوز میشه، یار مو حق است فلانی باطل است، دایکاتمی جور نه مردم رو بازی میده. ما گفتم نه، تو کن، تو کدام طرف هستی و تو چی تیم تسلی میشید، تو از تو راضی میشی و پروردگار از تو راضی میشه. ما در نظر از ما اگر تو خوب کار کنی، نه همینطور که ما دارم میگم، اگر تو درای میرای صراط مستقیم موری، اگر تو درای تهذیب موری، اگر تو درای امن موری، تو درای سکون موری، خود تو خاندار، خود تو سکون است، خود تو تسلی است، تو خود تو تسلی است. و لازمی است که پروردگار که میگن یار از دستمزی د مردم فایده میرسن، می شر نیه، فساد نیه، می سلامتی است، می فساد درلا سولوشنز برش پیدا نه. و فساد مالی میتونه باشه، فساد ناجوری جسمی میتونه باشه، فساد انوایرمنتال والا میتونه باشه. بس خب فایده است که در مردم رسید، خب پروردگار نرمالی است تو راضی میشه، بنداش راضی باشه، پروردگارش خامخواست تو راضی میشه. یک مطلب برداشت از ما دیگه معلوم دار است، دوستا شما شاید قدزی برداشته از ما اگری نکنین، ما نمیخوایم هم شما کسی اگری کنین. بازم شما اگر گو سوال دارین یا گو کامنت دارین یا گو تنقید دارین، شما بهتر آیدیا دارین، دزمه بیرسن، ما کستا خوشحال میشم. خلق بیلین روزتم تو، روزتم گوشت، روزتم خوش شاوتم گوشت نشاوشم خوش. یک جان تشکر.